مناجات شعبانیه را خوندید، بخوانید آقا. مناجات شعبانیه از مناجات هایی هست که اگر انسان دنبالش برد و فکر درش بکند انسان را به یه جایی میرسوند. اون کسی که این مناجات را گفته و همه ائمه به حسب روایت میخوندن، اینها اونهایی بودند که وارسته از همه چیز بودند، معذالک اونطور مناجات میکردند، برای اینکه خودبین نبودند. هرچه بودن اینطور نبوده که خودش را ببیند که حالا من امام صادقم دیگر. نه، امام صادق مثل اون آدمی که در معصیت غرق است مناجات میکند، برای اینکه میبیند خودش هیچ نیست و هرچه هست نقصه و هرچه هست از اوست، هرچه کمال است از او. خودش چیزی ندارد، هیچ چیزی ندارن. انبیا هم هیچ نداشتن، همه هیچند و اوست فقط. همه هم دنبال او هستن، همه فطرت ها دنبال او هستن. منتها چون ما محجوبیم نمیفهمیم که ما دنبال او هستیم. اونهایی که میفهمن اونها وارسته میشن و میرن سراغ همون معنا. این کمال انقطاعی که خواستن، این کمال انقطاع همین است که از همه این چیزهایی که هستش اصلش به کنار باشن. انه ظلوم جهول را که در آیه شریفه وارد شده است که عرضنا الامانه علی السماوات و الارض و ابین کذا، و بعد میگه انه ظلوم جهول. بعضی میگن که ظلوم جهول بالاترین وصفی است که خدا برای انسان کرده. ظلومون که همه بت‌ها را شکسته و همه چیز را شکسته. جهولون برای اینکه به هیچ چیز توجه نداره و هیچ چیز را متوجه بهش نیست، غافل از همه است. ما نمیتونیم اینطور باشیم، ما امانت دارم نمیتونیم باشیم، لکن میتونیم در اون راه باشیم. شما آقایونی که میخواید مردم را دعوت کنید به آخرت، دعوت کنید به صفات کذا، باید قدم اول را خودتون بردارید تا دعوتتون دعوت حق باشد. و الا دعوت حق است، دعوت کن شیطان است. از زبان شیطان دعوت میکند انسان. اونم که درس توحید میگه اونم همینطور است که اگر چنانچه درش اون منیت باشد، زبان شیطان است و درس توحید را به زبان شیطان میگد. شما آقایونی که میخواد برید در جاهای دیگه و تربیت کنید مردم را، ملتفت باشید که یک وقت خدای نخواسته خودتون آلوده نباشید و اونها را دعوت کنید. اینجا مرکز مقاومت است.